سلام و احترام خدمت هموطنان عزیز. به کانال خدمات اصلی مشورتی دانشجو میدیا خوش آمدید. بنده محمد نسیم غلامی مشاور خدمات تحصیلی دانشجو میدیا هستم و قرار هست که در این ویدیو طریقه ثبت نام بورسیه دانشگاه اهل بیت تهران که یک از معتبرترین دانشگاه در تهران هست، هر ساله برای دانشجویان بین بورسیه تحصیل به شکل کاملا رایگان و نیمه رایگان و به شکل آزاد اعلان میکنند و قرار هست که در این ویدیو ما رتبه علمی دانشگاه که در ایران رتبه علمی چند هست و در جهان چند هست بررسی کنیم و ببینیم هزینه تحصیلی از جمله هزینه غذا، هزینه خوابگاه چند هست و شرایط گرفتن بورسیه چی است و کدام مقطع تحصیلی میتونه بورسیه رایگان بگیره و کدام مقطع تحصیلی میتونه بورسیه به شکل نیمه رایگان بگیره. دوستان عزیز، این فرصت را از دست ندید و فرصت تحصیلی بسیار خوبی هست، میتونید از این فرصت استفاده کنید. خب دوستان عزیز، بریم ادامه ثبت نام که ثبت نام انجام میدیم. البته ما اول بررسی رتبه علمی دانشگاه. رتبه علمی دانشگاه اهل بیت در بین 310 دانشگاه کشور در ایران هست، 173 هست و رتبه در بین 37 دانشگاه برتر ایران رتبه 31 داره و رتبه جهانی که در بین 14131 و رتبه دانشگاه اهل بیت 11608 است و این دانشگاه که دانشگاه غیر انتفاعی است و بین المللی است و مورد تایید وزارت علوم هست. البته غیر انتفاعی رتبه 2 هست. شاید در ذهن اکثر دوستان باشه که انتفاعی و غیر انتفاعی چیست. دانشگاه غیر انتفاعی بیشتر دانشگاهی هست که دنبال سود کمتر هست و دانشگاه انتفاعی بیشتر دنبال سودش هست، بیشتر دنبال همون فیسش هست که بیشتر بگیرن. و معمولا دانشگاه غیر انتفاعی دانشگاه اهل بیت در رتبه دوم هست که اینا وزارت علوم کامل هزینه پرداخت نه و نیم هزینه رو که وزارت علوم پرداخت نه و دانشگاه غیر انتفاعی رتبه یک هست کامل هزینه رو که وزارت علوم پرداخت نه. و دوستان اینجا وقت ثبت نام مشخص است. وقت ثبت نام کسی مهلت ثبت نام کرده تا ساعت 12:31/4/1405 است و شما زمان که اینجا کلیک می‌کنید و این گزینه میام، این گزینه کلا قبل از اینکه وارد سامانش اینو باید ثبت نامش انجام بدید. در جمله اینجا نام خانوادگی هست، جنسیت هست، شماره پاسپورت هست. البته دوستان شماره پاسپورت حتما با پی بزرگ اینجا بزنید. در پاسپورت هم اگر نگاه کنید با پی بزرگ هست. اینجا ملت مشخص نیست و اینجا کشور، تابعیت و شماره تماس حتما ذکر کنید. اینجا مقطع، اگر شما بر مقطع لیسانس باشین یا همون کارشناسی، اینجا تقریبا 4-5 تا رشته داره که جمله رشته مهندسی کامپیوتر داره، معماری داره، حقوق داره و مدیریت بازرگانی مهندسی عمران داره. و اینجا شما اگر بخواهید که بر مقطع کارشناسی ارشد یا ماستری ثبت نام کنید، اینجا بیشتر رشته پذیرش داره. از جمله رابط بین‌الملل هست و این رشته که اینجا میبینید این رشته پذیرش داره و اینجا نیم سالش هسته. حتما شما در نیم سال اول، وقتی که دانشگاه ایران هستم 3 ماه تابستان تعطیل هست، در هر سال 2 تا نیم سال داره که نیم سال اولش در مهر شروع میشه، نیم سال دومش در بهمن یا برج 11 شروع میشه و از شما زمان که تکمیل کردید به اینجا ثبت نام میزنید و زمان شما اینجا ثبت نام زدین. من وقتی قبلا ثبت نام شده بودم اینجا شماره پاسپورت وارد کنید. البته شماره پاسپورت که است بالا رمزش هم همون شماره پاسپورت هست یا همون پسوردش. اینجا قسمت ورود میزنید و وقتی که ما اینا قبلا ثبت نام کردیم دیگه این ترازو تکمیل شده و اینجا راهنمای ثبت نام هست که میتونید اینا رو مطالعه کنید. شرایطش که چطور شرایط دانشگاه هست. دانشگاه گفته که ما معمولا اگر بخوایم بر متقاضیان بورسیه بگیریم، متاسفانه بر مقطع کارشناسی یا همون لیسانس که بورسیه الف نداره، فقط بورسیه ب و جیم داره و بر مقطع کارشناسی ارشد و دکترا هست بورسیه الف و ب داره
که شرایطش این هست که گفته فیصدی متقاضی چیه؟ بالای 80 باید باشه. پس این متقاضی برای بورسیه خود کارشناسی ارشد یا ماستری چیه؟ بالای 28 نباشه، زیر 28 باید باشه. و دوستان گفته که شما زمان که اگر در بورسیه الف هم قبول شدید، شما $100 بابت چی خود بررسی مدارک است پرداختید. $100 حتما بابت بررسی مدارک پرداختید و $100 هم دیگه اگر درخواست خوابگاه بدین $100 بابت وسایل خوابگاه پرداختید که این در دو قسط پرداخت میشه. قسط اولش $50 و بعدش که در سمستر بعدی میتونید پرداختید. اگر در بورسیه ب قبول شدین، شما در بورسیه ب تنها فیس دانشگاهتان رایگان هست. پول خوابگاه $100 پول خوابگاه پرداخت می‌کنید و $100 وسایل خوابگاه جدا هست و $100 بررسی اسناد جدا هست. اینا پرداخت کنید و روزانه $2 غذا پرداخت کنید. اگر شما بر بورسیه جیم باز قبول شدین، بر بورسیه جیم کسته شما پول خوابگاه هم پرداخت کنید، غذا و شهریه هم پرداخت کنید. ما در آخر جدول هزینه‌های دانشگاه را و شما دوستان میگذاریم و میتونید خودتان داخل کانال هم نگاه کنید و اینجا این گزینه میزنید. البته ما اینجا ثبت نام سامانه ادب هم داخل همین کانال دانشجویان مدیا گذاشتیم. اونجا شما میتونید اون رو نگاه کنید و اونجا ثبت نامش کامل هست که چی مدارک اونجا لازم هست. اول شما در اون سامانه ثبت نام کنید، حتما در سامانه وزارت علوم اول ثبت نام کنید. بعدش کد از اون کسته یک کد 4 رقمی میدین، کد 4 رقمی کسته یا 5 رقمی شما اینجا می نویسید و تاریخ رهگیری که همونطور ثبت نام کردید. اینجا هم گفته قبلا شما اگر سمسترهای قبل یا ترم قبل ثبت نام کردید اینجا بله میزنید، اگر نکردید نخیر میزنید و میرم مرحله بعد که اینجا آپلود عکس هست. شما که این 2 ماه مخلص ثبت نامش انجام میدیم، اینجا عکسش هم آپلود شده و اینجا مدارک تحصیلی هست. دوستان یک چیز رو حتما باید داشته باشید که سی وی میتونید از اینجا هم دانلود کنید. سی وی خود وزارت علوم فرق داره با سی وی که بخوای مثلا کشورهای دیگه ثبت نام کنید. اینجا سی ویش هم البته به فارسی هم هست و انگلیسی هم هست و اینجا سی وی رو با فرمت ورد حتما اینجا آپلود کنید. با فرمت جی پی جی اینجا قبول نه دیگه. اینجا هم کسته خود سایزش هم گفته حجمش چقدر باید باشه و اینجا کسته دیگه مدارک تحصیلی اگه برای لیسانس باشه که شما شهادتنامه و با نمراتش اینجا آپلود کنید. اگر برای مقطع ماستری باشه دیگه اینجا دیپلم با روزنامه و اینجا پاسپورت آپلود کنید. اینجا مشخص است که نه آپلود شده. دوستان که سایر مدارک داره، اگر مدارک چه سرتیفیکت انگلیسی باشه، مدارک دیپلم انگلیسی باشه، تقدیرنامه باشه، توصیه نامه باشه، اینا هر کدامش باشه یک امتیاز به شما هست. خیلی کمک می‌کنه به بورسیتون که شانستان بیشتر هست و اینا رو تکمیل کردین. میرید در قسمت اطلاعات فردی. اینجا اطلاعات فردی رو کامل کنید دوستان. اینجا مشخص است این گزینه‌ها کلا کامل پر میشن و اینجا اطلاعات تحصیلی. اطلاعات تحصیلی که اینجا شما اول مقطع مشخص این قبلا البتهش مشخص است. دوستانی که بر مقطع لیست شما پر کنید اینجا را میتونید 0 بگذارید و این گزینه را و بر مقطع کارشناسی ارشد یا ماستر هم میتونید 0 بگذارید. و دوستانی که بر مقطع کارشناسی ارشد هست حتما این گزینه رو باید تکمیل کنن که همه شهادتنامه‌اش مشخصات شهادتنامه رو اینجا بنویسه و مشخصات مدرک دیپلمش یا لیسانسش اینجا حتما بنویسن و اینجا میتونید شما رشته انتخاب کنید و از دانشگاهی که فارغ شدین، دانشگاهتون دولتی بوده یا غیر دولتی و اینجا میتونید شما معرف هم خوب بنویسید. معرف شما کی هست، اگر معرف داشته باشین خوب هست. و مرحله بعدی اینجا دوستان پیگیری ثبت نام. اینجا شما زمان که از دانشگاه اعلان شد اینجا مشخص میشه که نوع بورسیه شما چیه و کدام نوع بورسیه قبول شده شما و اینجا فرم نهایی میتونید بزنید. دوستان راهنمایی ثبت نام این هست. زمان که شما اینا رو تکمیل کردید و
اینجا که رنگ این گزینه‌ها که کلا به شکل نارنجی میشه و زمان که دانشگاه بررسی کرد مورد تایید دانشگاه بود مدارکتان، بعد اینجا که رنگش سبز میشه. اگر رنگ این گزینه سرخ شد یا قرمز، اینجا که از طرف دانشگاه حتما یک مشکلی داشته، یا همون کیفیت مدارکتان پایین میده یا مثلا ما وزارت خارجه نداشته. به هر دلیل اینجا خودش اونا می نویسن که به این دلیل مدارک شما کسری مدارک دارین، اینجا میتونید اونا را برطرف کنید. و امیدیم که شما بتونید در این بورسیه کامیاب شوید.